سلام، من محسن هستم. خدا رو شکر که گربه شرودینگر، یعنی همون گربه سمیرا، لال بود، وگرنه هممون، هم سمیرا، هم پیتزا خور، هم همه کسایی که تو فیلم بودن، هم من هم شما به میرفتیم. شخصیتایی که توی فیلم میبینیم جوری که درستشون کردن معمولا منو یاد شخصیت‌های فرعی سریال The Walking Dead میندازه. شخصیتایی که کلا توی یک قسمت یا دو قسمت بیشتر نمیبینیمشون، بعد از اون یا میمیرند یا اگر زنده میمونن باز هم دیگه نمیبینیمشون، به خاطر اینکه شخصیت‌های فرعی حساب میشن. مجموعی از بازیگرها رو ظاهرا تهیه کننده و کارگردان دور هم جمع کرده که ارزون قیمت باشن و بتونن برای گیشه خوب فروش برن. وقتی که حدوداً 50-60 میلیون، نمیدونم، حالا من رقم‌های دقیقش رو حفظ نکردم، میایی برای تولید هزینه میکنی و چند برابر، که واقعا همینطور هم هست، توی گیشه فروش میکنی، نسخه دیجیتال رو میدی بیرون که من و شما بتونیم راحت تماشا بکنیم. میتونم بگم که چقدر راحت تو ایران دوبله میکنن. من بگم با دوبله مخالفم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه توی همچین فیلم‌های چجور میخوای دوبله بکنی. نقطه مثبت و اتصال فیلم اکوایت پلیس در نسخه 1 و حتی 2 این بود که واقعا یک مکان آرام رو ما داریم می‌بینیم. یک مکان بسیار آرام، آرامتر از تمام فیلم‌های دشت‌های سرسبز و مستندهایی که قرار صدای آبشارهای خروشان رو بشنویم و فلان و بهمان و اینها. فکر کنم اگه تهیه کننده کارگردان می‌خواستن آل پاچینو، دیکاپریو و خیلی از بازیگران، نیکول کیدمن، کی بازیگرای مطرح، بازیگرهای آرنولد شوارزنگر، بازیگرای کارکشته رو دور هم جمع بکنند، همین کار رو میکردن، ولی دیگه توانشون نرسیده. به هر حال فیلم یک گاف بزرگو داره. این گربه‌ای هم که گفتم، آخر کار وقتی از صاحبش جدا میشه، توی دریا، تو پلان آخر داره میره کنار هنری که توی کوایت پلیس 2 هستش، جزو کسانی هست که کشتی رو به جزیره‌ای رسونده که اون جزیره در نهایت بشود شروعی برای از بین رفتن این هیوله‌ها، این مهاجمانی که اسم ندارن. چه جالبه که اسم براشون انتخاب نکردن و همین قضیه باعث میشه یه مقدار اون جنبه ترسناک بودن بهتر خودش نشون بده. چون وقتی ما میگیم اینها زامبیان، والکرند، نمیدونم هیولااند، چیان براشون اسم انتخاب میکنیم، قاعدتاً یه مقدارم ترس ازشون میریزه. قرار نیست ترس بریزه. اما گفتیم از ترس صحبت کردیم، ژانر نسخه سوم هم مانند ژانر نسخه اول و دوم در همون مسیر هورر قرار میگیره، ولی اصلا هورر نیست، اصلا دلهره آور نیست. هدف ما رسیدن به پیتزا، بهش هم میرسیم. پیش بینی هم میشد که برسیم. شاید خیلی از شما، من پیش بینی نکردم، ولی خیلی از شما ممکنه پیش بینی کرده باشید که بنا نیست با پیتزا برسیم، یعنی بنا است به پیتزای مشابه برسیم که روی اون پیتزا نوشته بشه پاتس پیتزاریا. در لحظه آخر فیلم یک اندینگ چالشی رو میبینیم. در حالی که هدفونش از گوشش در می آورد، هیوله ها میریزن سرش و میتونن تشخیص بدن که چه کسی هست، به خاطر سرطانش و اینکه نمیتونه درمان بشه، که من خودم تصمیم میگیرم خودم از بین بروم. واقعا چالشیه، به خاطر اینکه بنا هست اگر واقعا یک هدف والایی رو فیلم دنبال میکرد، همون یکی از پارامترهایی که ما در امتیازبندی فیلم هامون داریم، اگر بنا بود این کار میکرد، قاعدتاً باید اینجور بود که اگر تمام مردم میترسند جلوی دهنش رو بگیری که جیغ نزنه، آخر جیغش رو میزنه، بعد باید کشته بشه. اگر اون مرده که تو سکانس اول اتفاق براش میفته، اگر اون یکی دیگه که همراهش میشه برای پیتزا به خاطر اینکه دوست و رفیق و پرستار و همه چیز میتونه باشه، اگر خیلی از مردم از بین میرن ولی دارن تلاش میکنن برای زندگی، ولی ناامیدند که این ناامیدی رو میتونست نشون بده، باز بیشتر از اون طرف یک کسی رو داریم که به دلیل بیماری سرطانش تا الان از زندگی ناامید بوده. شعرهایی که میگفته شعرهای قشنگی بوده، ولی در پلانی که ما بینیم، شعری که اول کار میگه شعر شیکی بیخور چرت و پرته، بعد اینکه اتفاقات در جریانات میفته و هیوله ها میان، میگه هان ببینید دردی که من داشتم میکشیدم، شما این درد رو بیاد حالا بکشید. من این بیماری رو دارم، شما این بیماری رو نداشتین، ولی الان هم شما یک نوع ترس، یک نوع بیماری در وجودتون هست. خوب بود فیلم این رو به ما نشون میداد و بعد قدرت مبارزه این آدم با این هیوله ها برای
زنده موندن رو نشون میداد، نه فقط پیتزا، ولی بعد از اون هم میرفت سوار کشتی میشد و ما همونجوری که نویسنده فیلم گفته احتمال داره کوایت پلیس 4 هم شاهد باشیم که دقیقا من اول عرایزم میخواستم بهتون اشاره بکنم. کار کنم من آخه اینجوری قلم به سرم به حرف میزنم که من همون اول کار میخواستم بهتون اشاره بکنم که دقیقاً پتانسیل یک سریال بسیار خوب و عالی رو داشت و داره و میتوانند پیشنهاد من به تهیه کنن کارگردان اگر دارن میبینن که اگر میبینند چه افتخار بزرگی برای من و شما. ولی خب به هر حال این هست که از قسمت 4 به بعد یه سریال قشنگ مینی سریال 10 قسمتی برای ما درست بکنن در بیارن. چیزی که هست این هست که مجموعه تعداد بازیگران این فیلم از نظر کمی، بازیگران اصلی به شدت کم و محدوده. در یک جایی از فیلم اشاره میشه به قدرت شنوایی بسیار خوب و بالای سمیرا. اما آیا سمیرا واقعا اینطوره؟ اونجا کجای فیلمه که ما میفهمیم سمیرا قدرت شنوایی بالا رو داره؟ آفرین، اونجایی که توی آبنما، زیر آبنما، در حالی که داره صدای آب میاد و خودشون هم چیزی رو نمیشنون، صدای هلیکوپتر رو سمیرا میشنوه که یک لحظه من برم از آبنما بیرون نگاه کنم ببینم داره میگه چیکار کنید، بیاید برید نزدیک بندر چون قرار نجات پیدا بکنید. اول فیلمی که نوشته خیلی بی ربط رو میبینیم که میگه در نیویورک روزی دقیقه ثانیه‌ای چند دسیبل صدا تولید میشه. خب ما یک ذهنیتی داریم که واو حالا اگه هیولاها بیان صدا تولید میشه، خب بشه همه جا صدا تولید میشه. اولا ثانیاً حالا که صدا تولید میشه کو اون تصاحب نیویورک، کو اون چیزی که ما به عنوان روز اول باید ببینیم. این چیزی که ما دیدیم شبیه روز اول نبود، شبیه روز آخر بود. خیلی از شخصیت‌های فرعی رو دیدیم، بازمانده ها بودن، مثلا توی یک کلیسا یه جایی قایم شده بود، بازمانده ها می اومدن برن سمت بندر، بازمانده ها می اومدن برن سمت این ور، سمت اون ور، سمت پل منهتن. اینجا نیویورک سیتیه. خب باشه، یعنی میخواد فیلم تاکید کنه که اینجا نیویورک سیتیه و نیویورک سیتی مورد اینویژن قرار گرفته. در ادامه اگر نکته، کامنتی، چیزی دارید راجع به فیلم حتما بگذارید. امتیازم هم که کلا نمیگم، همون نکاتی که گفتم تقریبا داخلش نهفته است. بعد از اون فکر میکنم میانگینشو میگیرم توی تامنیل میذارم، میانگین امتیازمون رو مثل همیشه. تا ویدیوی بعدی